برادر السلام علیکم. ما آقای کاظم از شما مخاطب هستم از کاظم ویلاکس. دیگه امروز که است در فرمایشی چند دوستا که در بار ملک است وگناره یادی علاقه از گنام ده که گفته آقا جان یک ویدیو جور کنو که مو ماله خور بینگرنی. دیگه ما برای شما که است یک چند جایه هزار تاون را ما نشون میدم. اولینی گلی از خود از ماست. یعنی ما شما نشون میدم. یعنی باب رسول پنیر آورده خو دکان پرچون داره بسیار. یعنی دکان پرچون از اینا است بسیار یک خوش اخلاق و خوب آدم است اینا. دیگه کدازمو باشین ما شما ان شاء الله پیشم نشون میدم جای هزار تاون را که خاص خاص جایش را. بسیار مهربانی شما. میدان فوتبال است. اینالی چیز فوتبال را ختم کردن اینا. چرکی زمین از دیگه کسا دیگه پول مولی گل را کسا اینا بال کردن. اینجا یک تیما بسیار رونق بود. فوتبال بازی مشود میچا مشود دیگه. این تیم خوب تیم است اور مشمور پیشم نشون میدی رای گمسگو است. संगीन को यानी मैदान फुटबॉल ग्राउंड नजदीक है। हाँ रिक्शा चला वाला बिराद तो भी ठीक ठाक खैर खैरियत है जोर बस. ये रोड अलियाबाद रोड है. इधर तरह की चीज़ मुरुम मायना देने शोर निशो मिलूं. برادران یعنی روڈ علی آباد است اور از پیش کی شما در اینجا بودین خو بانک نبود. حالی که است در علاقه از مو سه دنا بانک هم واش شده. اسکری بانک است اگر کامرامن از مو نشو بیده شما را. حالی هزار تاون بسیار ترقی کرده از چیز تایم که شما اینجا بودین او تایم قصد ترقی نبود. حالی که است بیلدینگ های نو جور شده، هتل ها جور شده، شاپینگ مال ها جور شده. دیگه کامرامن از مو اگر نشو بیده که اونجیم رکشاوالا برادری از مو که است نه وگنام ششتن برای چیزایی که سواری باید دیگه کدازمو باشین برادر ما شما رینالی روڈ ابو طالب مبرم ابو طالب روڈ هم شما نشون میدم. بسیار مهربانی. ام سی بی بانک است. اسلامیک بانک. ابو طالب منباره روड چی است برادر؟ توخ کن شما یادای کولر تازه کن. منباره ابو طالب
برادر ما ایچم دهی جای استیم که 2013 که استیم جی بسیار کلان دماکه شده بود. دمنی زو که است تقریبا 100 نفر زیاد شهید شده بود. ریزا کلان پیر زنا مردا بچه که است और वो टाइम के अस्ते بسیار खंडर जोर شده بود मतलब आली के अस्ते माशाल्लाह दोबारा के अस्ते इजाय जोर شده اگر کمرمن از من نشو بیده شماره که اینجی بسیار تباهی شده بود در 2013 और این आली माशाल्लाह معلوم نمیشه और ये फोटो शहीदा के अस्ते फोटो शहीदा अगर کمرمن نشو بیده شماره कि ये मुझे अस्ता कि بسیار 1000 किलोग्राम बारूद के अस्ता मैंने टंकिया او के अस्ता اندخته ورده بود और بلاست کرده بود یو جای अस्ता ما ایچم دمونجی استاد استم दुकाना اینجی रेडिया मेवा रेडिया सब्जी इगना ऐसा मुशुद्ध उठे माँ कैसा और बच्चा दुख्तरा कैसा बड़े सेंटर मेमाद मुराफ की उठे मी धमाका शुदा बुद्ध जी بسیار زیاد جانی نقصان شد بسیار کلان ثانیه بود برای از مردم कैसा دو وقت और ये हमेशा कैसा ना दया दादा मुमना कि इंजी चीज शुदा بود यू जाय अस्ता ये अस्ता सुजुकी स्टॉप के साथ मशहूर जाय हजारा टाउन अस्ता सुजुकी एनमजिन जी मिचला बरे मरियाबाद के अस्ता कैमरामैन अजमो का निशो बिदा कि एनी जी किश्त कदन सुजुकी वाला के अस्ता जायरा बिसार खूब जोर कदन और एनी सुजुकी स्टॉप अस्ता مشمور نشو میده که گاه کسا دایی میچلی دالی کسا کرایه زیگنام بال شده کت وقت که گرانی شده دیگه خوب سایدار درختام کسا شنده نگنا سوزوکی والا ड्राइवरा بسیار मेहनत کده ایجایره बिल्कुल नक्शा तब्दील شده از گاه کده یعنی داود مال است نو مارکت جور شده یعنی داود مال است این نو جور شده تقریبا شاید یک سال مشایره بسیار خوب شاپینگ مال جور شده اوچلام است دبال دیگه هر چیز اینجی ملاو میشه این روڈ برمه حاجی احمد ہے اینجی بینک الحبیب واشده یک بینک اینجی Alsiye Bank است دمن هزار टाउन ये रोड برمه حاجی احمد اینی جایی که است که کراچی جوس لیکه است اینجی یک وقتا که است برمه حاجی احمد بود حال اینجی هتل زیاد واش شده یادگار رستوران और कैमरामैन अगर शुमार निशो बिदा खुश नसीब रेस्टोरेंट بسیار तरक्की कदा हजारा टाउन दही चंद साला पूरा नक्शे हजारा टाउन बदली शुदाली यानी सफा होटल
شاید دو وقتا بود یا نبود که شما دوستات اینجی بودین. اور ایم وعلیکم سلام، خیریت صاحب خوب هستین؟ ایم آقا علی جوس سنटर است. ای بنگله عطایی است، چوک عطایی بسیار مشهور است در زاراتون. ای چوک رایسر خاگا اور ای چلا خوب است. خیریت باخ. شکر خدای. شما خوبین؟ خانه خیر خیریت؟ شکر خدای. موتورسایکل است، زندوال از ما است. برادر ای است مدرسه گلپایگانی روड और माई टाइम روی روی مدرسه گلپایگانی استیم. کامرامن از ما اگر نشو بده که اینی مشهور از اینجی که است مدرسه گلپایگانی. امی چی حال برار؟ جان خوبین جان شد برار جور هستین؟ جان سمجور ایچ مبارک شما مبارک برار، تمام شما عید مبارک. جور یا جان بخیر. شکر برار. شما خوب هستین؟ جور هستین برار؟ جور باشی. سلامت باشی برار. این راسته برادر روڈی مدرسه گلپایگانی اور این دکان قاری صاحب است. سینیٹری دکان. اینی می منبر سرخاگا است برادر اور این فوتوهای شهیده است با شما نشون میدی. دوستا ویدیو از ما اگر شما را خوش اومده باشه خب پلیز ایر که است لایک کن، سبسکرایب کن، شیر کن منند والا که است. اور بسیار مهربانی شما، بسیار تشکر. جور باشین. انشالله دیگه نیکست ویدیو موجود نہیں سائڈ مری کالونی را او طرف منده والی اور این چیزر که مشمور نشده دی برمه حاجی احمد ابو طالب منبره روڈ علی آباد دیگه ٹیم خو مونه میخوای زیاد دور دراز ویدیو جور شونه که مردم بور شونه. بسیار مهربانی شما، تشکر.